یه چیزی میشناختم، مواد مخدر، و بهش ایمان داشتم. زمانی که خدا اصلا تو زندگی من وجود داشتش، من درکش نمی‌کردم، من درکی از خدا نداشتم. سر یه موضوعی افتادم زندان، نزدیک 15 سال حبس گرفتم که 8 سالشو کشیدم با رضایت و با بدبختی. کسی نه ملاقاتی داشتم نه چیزی. اومدم بیرون، همون آدمی که بودم، چه بسا بدتر. رفته بودم توی دانشگاهی به نام زندان، خودش دانشگاهه، چیزهای بیشتری یاد گرفته بودم، ولی خیلی دیگه نحیف شده بودم، ضعیف شده بودم، جانی نداشتم که دیگه بخوام مثلا این گذشته دیوار رو بگیرم برم بالا و اینا. من کم خیلی گفتم من 1 کیلو خف کنم و گوشی بگیرم، من یه پولی در بیارم. اومدم تو میدون شوش چسبیدن. 2 روز بود اومده بودم بیرون بعد 8 سال. یه پسر لاغر بردن اینه داشتش تو خیابون شوش میرفت و گفتم این خودشه. زدم پس گردنش گوشی بگم کلتو در برد گذاشت رو سرم. نگو مأمور تجسس یارو خودش.